درود شنوندگان گرامی، راغبان ادبیات، به توجه شما عزیزان، آثار مکمل یکی از شاعران حوزه ادبی عصر 19 بخارا، شمس‌الدین شاهین، تحت عنوان کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل بشنوید. گفتار 20. شناخت و بزرگداشت گذشتگان ملت یکی از عنصرهای افتخار وطنداری به شمار می رود. از این رو اقدام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در مورد رو آوردن به گذشته فرهنگ ملت در رابطه با درک مقام گذشته و امروزه تاجیکان در گسترش تمدن بشری شایسته تحسین است. دایره ادبی خطلان زمین در عصر 19 و ابتدای عصر 20 شاعران زیادی را به کمال رسانیده است. اکثر آنها در بخارا تحصیل کرده سپس به زادگاه خود برگشتند و به حیات ادبی خطلان وارد گشتند. ناصح کلابی، حاجی حسین کنگورتی، رحیمی، حاجی محمود خواجه بلجوانی، ملا رجب، میرزا قدم مجرم راغی، مزراب خان خاطری و باز بسیار دیگران از آن جمله اند. این شاعران در رشد و تکامل ادبیات این دوره حصه بی‌نظیر خویش را گذاشته با آثار گرانبهای خود در بلند بردن ذوق معنوی اهل جامعه تأثیر مثبت رسانیده اند. شمس‌الدین شاهین از ستاره‌های درخشان ادبیات فارس و تاجیک آخر عصر 19 می باشد که نام او به واسطه نام پدرش ملا امان که از دانشمندان و مدرسان مشهور بخارا بوده است با نام کلابی علاقمند است. استاد صدرالدین عینی در نمونه ادبیات تاجیک چنین فرمودند: پدر شاهین ملا امان نام کلابی است. از وطن اصلیش به نیت تحصیل علم به بخارا آمده در اینجا توطن و ازدواج کرده. شاهین در بخارا تولد یافته و کسب و کمال نموده است. گر چنین آید دمادم سیلی آب از چشم من، خانه مردم شود آخر خراب از چشم من. هر کسی روشن سوادی نسخه سوزی دل است، می کند مضمونی صد بحر انتخاب از چشم من. بس که می گریم به یادی نرگسی مخمور او، چون گلوی شیشه می آید شراب از چشم من. بر محیطی عشق بنشاند فلک را چون حباب، گر طریقی گریه آموزد سحاب از چشم من. شب به یادی طلعتی تو، گر نهم پهلو به خواب،
می شود روشن سحرگه، آفتاب از چشم من. اقتضای حسن سرکش یک قلم بی پردگیست، او غلط بر چهره می پوشد نقاب از چشم من. چشم من از اشک خونین گشته چون ظرفی حنا، تا کنی بر دست خود ای مه خضاب از چشم من. بس که آمد بی توام پهلوی آسایش به سنگ، عمرها شد رخت بربسته است خواب از چشم من. گر کسی پرسد ز من کیفیت طوفان نوح، می دهد شاهین گذاری دل جواب از چشم من. ای خطی مشکین وطن بر طرف رخسارش مکن، رونق حسنش مبر بی قدر و مقدارش مکن. گرچه تو سلطان حسنی دارد او هم کشوری، بر عزیزی کشوری شکر بکن خارش مکن. بس بود بیماری چشمت ز تشویش خمار، یاری این نازآفرین از غمز بیمارش مکن. حسن خود را جلوه با هر بوالهوس جانا مده، نشکند تا قدر کالا روی بازارش مکن. گفتمش نازکتر است از برگ گل رخسار تو، گفت اگر دانی چنین از بوسه آزارش مکن. صبر کن با تلخی دشنام آن شیرین پسر، یا امیدی کام از لعلی شکربارش مکن. گفتمش شاهین امیدی بوسه دارد از لبت، گفت امیدی که ممکن نیست اظهارش مکن. بهر خاطری شبنم وضع غنچه پیدا کن، گریم ببین یعنی تگمه قبا وا کن. فصلی نوبهار آمد عزم سیری صحرا گیر، همچو لاله یک چندی فکر دفع سودا کن. ذره واصلی خورشید می شود، تو هم یعنی خویش را به نیرنگ در کنار او جا کن. عالمی به یادی او محو حیرت است اینجا،
دهر نرگسستان است، چشمی عبرت واکن. از خدا نمی ترسی، حال من نمی پرسی، آخرین چی بیداد است، اندک مواسا کن. وه تو را کی گفت آخر، ای ستمگری کافر، دل رباب و منکر شو، جان ستان و حاشا کن. عرض ما و من شاهین، آنقدر کمال نیست، ورنه بر سخندانان خورده گیر و رسوا کن. ای خطی مشکین وطن، بر طرف رخسارش مکن، رونقی حسنش مبر، بی قدر و مقدارش مکن. گرچه تو سلطانی حسنی، دارد او هم کشوری، بر عزیزی کشوری لشکر مکش، خارش مکن. گفتمش نازکتر است از برگ گل رخسار تو، گفت اگر دانی چنین از بوسه آزارش مکن. بس بود بیماری چشمی تو از رنجی خمار، دیگری نازآفرین از غمزه خمارش مکن. صبر کن با تلخی هجران آن شیرین پسر، یا امیدی کام از لعلی شکربارش مکن. گفتمش شاهین امیدی بوسه دارد از لبت، گفت اگر مقصودی او این است، تکرارش مکن. ای لبت لعل و قدت سرو و رخت لاله برین، زده خط گردی رخت حلقه به مه حاله برین. شده ای واقفم از کم بغلی، ورنه چرا نیست امسال به من مهر تو هر ساله برین. چی کنی کتگی از پشتی رقیبان با من، چی پری از سری میخ این همه گوساله برین. به سفیدی تنت ای آن که گرو برده ز برف، بی تو خونی دلم از دیده چکد ژاله برین. چند در پای تو چون آبله سر مانده رقیب، چند بوسیده لبی لعل تو تبخاله برین. گاه انباری وصالی تو شکافد چون موش، گاه بادامی تو لیسد سری گوساله برین. داغ بر سینه منه
این قدرم، ورنه ز آه می کشم گردی تو آتش خطی جواله برین. گیرم از نازی تو زان پس به کنارت گیرم، نبود از پی دندانه بگو ماله برین. طمع دوستی من مکنی محض رقیب، مهربان تر نبود عمه به کس خاله برین. قدری دیرینگی اندیشه نما، گرچه بود بنده در عشق تو سوداگری بی کاله برین. نسزد دعوی فطرت به تو در باب سخن، لااقل شعر تو شاهین نبود واله برین. ای لبت مل آرزت گل، طره ات سنبل برین. غبغبت در چرب و نرمی، تخمی نیم دنبل برین. عاقبت کام دلی خود زان کفل خواهد گرفت، هر که از پشت تو افتد روز و شب کاکل برین. در بساطی من درم 50 موجود نیست، زان ندارم قدر و قیمت پیش تو یک پول برین. می روی از صحبتی من همچو نرگس سرگران، می نشینی تا زرو پیش رقیبان گل برین. تا نقاب از چهره اندازی چو گل در پای او، می کنم فریاد هر شب تا سحر بلبل برین. کی به رغبت دل دران چاهی زغن گردد اسیر، تا نه افتد توره ات در گردن او غل برین. تو بخاری بچه جانا، تواضع پیشه باش. این قدر تندی چه لازم مردمی کابل برین. می توان سیری چمن در مجلسی من زان که هست، سروی مینا شکل و بانگی فاخته و قلقل برین. در پولی یک شیشه زاهد نمی گیرد گرو، دلق ما را نیست قدر پیش این خر جول برین. مثل من نازک تننده تار و پودی شعر را، نیست چون دردا که بافی اهل استنبول برین. رتبه شاهینیم حاصل شد از امداد شاه، ور نبودم پیش از این کالخاد بی چنگل برین.
ای مهی لاغر میانو، ای بتی فربه سورین. من به فکری این و آنم، گه چنان گاهی چنین. تا شود روشن که در خوبی یدی بیضا تو راست، ساییدی سیمینی خود بیرون برآر از آستین. مو بر اندامم برنگی پوستین خیزد ز رشک، چون تو را گیرد رقیب ای مه به زیر پوستین. التماسی بوسه گر خواهم نمود از لعل تو، یا جوابش گردشی چشم است یا چینی جبین. در کناری من بینه جانا سرین خویش را، حیف باشد حلقه جان را نهادن بر زمین. گر تو بنشینی نشیند صد جهان جان از یسار، ور تو برخیزی بخیزد صد جهان دیل از یمین. عمرها شد می رود از چشم شاهین جوی آب، باورت گر نیست ای سروی روان باز آو و بین. شب همه شب عرض دل را بی ابا کردم به او، از رقیبم شکوه ها بی مدعا کردم به او. الغرض گفتا به من کو که وفا کردم به او، هر که عاشق گشت با من من جفا کردم به او. برد دل از دست من زلف پریشان او، کرد سیه بخت من نرگس فتان او. بس که تراوید شهد گاهی سخن از لبش، گشت پر از انگبین چاه زنخدان او. می شکند قدری لعل اشک گهربار من، می برد آبی گهر لعل سخندان او. آن همه لعلی که بود در جگری من نهان، یکسره چشمی ترم ریخت به دامان او. مرغ دلی من بود زان که ز شب تا سحر، ناله کند چون حمام بر سر ایوان او. بادی صبا دم به دم قافله در قافله، غالیه بر چین برد از خط ریحان او. آهوی چین را کشد پای توحش بدام، سلسله طره غالیه افشان او. ابروی او گر کند گوشه کشی چون کمان، رخنه بدین برزند ناوک مژگان او. گرچه به وصلم نکرد شاد بدش نام کرد، در حق شاهین بس است این همه انعام او.
مرا از تو جدا کرد. باریز کفم دامن وصلی تو رها کرد. قربان تو جانم که مرا از تو جدا کرد. باریز کفم دامن وصلی تو رها کرد. لالی تو طبیب است دلی غم زده بمرد. لالی تو طبیب است دلی غم زده بمرد. ای کاش بر این غم زده لالی تو دوا کن. ای کاش بر این غم زده لالی تو دوا کن. یک لحظه نبود از دلم از زلف تو فارغ، اکنون شدمش سعی فراموش چرا کرد. هر جا که زندازی نگاهی تو قضامان، یک یک به من ابروی سیاهی تو ادا کرد. یک یک به من ابروی سیاهی تو ادا کرد. چشم و چراغی امدانی که بجانم، چشمانی سیاهی تو برگم زچی ہوگا. شاین گلی مقصود مچیند از این بار، سان دل بری گل چهره مرا هر کی جدا کرد. شاین گلی مقصود مچیند از این بار، سان دل بری گل چهره مرا هر کی جدا کرد. قربان تو جانم که مرا از تو جدا کرد. باریز کفم دامن وصلی تو رها کرد. قربان تو جانم که مرا از تو جدا کرد. باریز کفم دامن وصلی تو رها کرد. لالی تو طبیب است دلی غم زده بمرد. لالی تو طبیب است دلی غم زده بمرد. ای کاش بری غم زده لالی تو دوا کن. ای کاش بر این غم زده لالی تو دوا کن. ای کاش بر این غم زده لالی تو دوا کن. شنوندگان ارجمند، شما گفتار 20 را از روی کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل شنیدید. کارگردان گفتار شیرعلی نغزلی، صدابردار کریم طالبوف. تا برنامه‌های دیگر روح بالیده، خاطری جمع و تندرستی تمنا می‌کنیم.